دیشب ساعت 2 رسیدیم شهر کاشان. حدوداً 700 کیلومتر از شیراز فاصله است و 200 کیلومتر هم از تهران توی استان اصفهان هست. و الان هم که توی خونه سنتی هستیم، خونه نقلی بهش میگن. صبحونه بخوریم، باید بریم سمت نوشاباد. میخوام بریم یک شهر زیرزمینی رو با هم دیگه ببینیم. احسان هم با هم هست و داره آماده میشه. یه نیم ساعتی تقریبا فاصله است تا نوشاباد. اینجا هم که میز صبحونه است و اینم آقای احسان و اینم صبحانه ساده و خوشمزه. البته خب رسیدیم شهر نوشاباد. اینجا هم دیگه جزو شهرهای کویری میشه و معماریش شبیه شهرهای کویری سابات و آب انبار و بادگیر و ولی حالا مثل ابرکو و یزد و اینا دیگه اون بافت قدیم رو دیگه نداره. خیلی جاهاش دیگه تخریب شده. این پشت سرمون هم که رد شدیم ازش سابات بود که قبلا توضیحش رو دادم به خاطر استحکام بین دو تا دیوار و حالا اگر راه ارتباطی بوده بین دو تا خونه و یه سایه هم باشه برای تابستون توی مناطق گرم و خشک بیابانی که بتونن چند دقیقه رو زیر این سایه استراحت کنن. آقای علوی راهنمای شهر زیرزمینی نوشاباد که حالا میریم دیگه توضیحات رو بهمون میدن. آب انبار بوده اینا؟ بله، قیمت حدوداً 500 ساله داره. جایی که تشریف آوردید این نوشاباد انوشاباد بوده، بعد شده نوشاباد. اسم پادشاه روشه، در واقع یاد انوشیروان میفتیم. به قول آقای دکتر باستانی پاریزی پایتخت اقامتی ایشون بوده. پایتخت سیاسی همون تیسفون یا مدائن بوده، ولی یه جاهای خاصی رو می ساختن که یکیش نوشاباد بوده. این قسمت رو باز کردن، یعنی الان اینجا رو خودشون کندن که حالا میریم میبینیم که دیگه وصل میشه به شهر زیرزمینی. انوشیروان ساسانی هم 22مین پادشاه ساسانی میشه. سال 531 میلادی تا 579 میلادی پادشاه ایران بوده. پسر قباد یکم میشه. اینجا شهر زیرزمینی، خدمتش از این قسمت شروع میشه، حدود 4 کیلومتر مربع ادامه داره، در 3 طبقه کنده شده. طبقه اولش بالا سرمونه در 4 متری زمین، طبقه 2 اینجا هست. الان 14 متر زیر زمینید، زیر خونه‌های مردمید. با اجازه تا اینجا حدود 4 تا خونه عبور کردید. طبقه 3 از اینجا میره پایین، در حدود 20 متری قرار میگیره. این طبقات به وسیله چاه‌ها به هم وصله و دارای تونل هست، هوا داره میچرخه. یکی از ویژگی‌های اینجا اینه که تماماً دستکند هست، یک دونه آجر درش به کار نرفته. ما از مغنی‌های اینجا پرسیدیم، میگن که یک چاه 10 متری حدود 10 روز طول میکشه تا اینجا کنده بشه. خب اینجا به علوی میگن یک دستشوی اضطراری بوده. شونه زیر شهر نوشاباد این شکلیه، یعنی پر از تونل و اتاق هستش. خدمتتون عرض شود که مردم 1400 سال پیش با تهاجم‌هایی که بهشون می‌شده مجبور بودن بیان اینجا. در واقع یه جور دفاع هوشمندانه است. شهرهایی که چنین چیزی نداشتن بیچاره شدن.
نزدیکترین مثال شما میتونیم بگیم رفتاریه که آقا محمد خان قاجار با مردم کرمان کرد. اگر یک چنین چیزی می‌داشتن که به بیرون شهر راه می‌داشت، نه در سختی قرار می‌گرفتن نه در قحطی. دفاع هوشمندانه بدون خونریزی که در علم امروز میگیم پدافند غیرعامل، یعنی شما جونتو نجات بده، دشمن رو چیکارش کن وقتی تعداد زیاد حریفش نمیشی؟ به نوعی دست به سر کن، معطل کن، غافلگیر کن، سرگردان کن، گیج کن، حتی فریب بده، گمراه کن، پنهان شو. همه اینایی که گفتم اینجا مثالهاش هست. به عنوان نمونه این تونل ظاهرا یه تونل ساده است ولی 3 تا کاری انجام میده. اون انتهاش بس میشه به طبقه 3، وسطش یه اتاقک بود دستشویی اضطراری اون زمان. میتونستن مثل اینجا بازتر بکنن. عمدن این تونل ها باریک کنده شده، عمدن حتی سقف‌ها کوتاه، برای اینکه اگر یک وقت لو بره، دشمنا خواستن بیان، یک دفعه نیان بر سر مردمی که اینجا پناه گرفتن، مثل ما یکی یکی بیان. اون وقت کافی بوده یه آدم قوی جلو این تونل بیسته. چه اتفاقی میافتاد؟ این به اونها مسلط بوده. و چه اتفاقی بر اونا میافتاد؟ اونا غافلگیر میشدن. در جایی که تنگ، تقریبا تاریک بوده و ناشناخته بوده، واقعا یک دفاع هوشمندانه رو برای کسانی که اینجا بودن به وجود می آورده. یک دریچه اینجاست، 3 تا کار انجام میده. راه داره رو زمین، هوا عوض میشه. شما فکر کنید مردمی که اینجا پناه گرفتن نیاز به آتیش دارن، کجا روشن کنن؟ همه جا پر از دود میشه. فکرشو کردن اون پایین حدود 3 متر اون طرفتر جایگاه آتیش بوده، دود اینور نمی اومده. و کار سومش میتونسته تله های سر راه هم باشه، یعنی اگه لازم میشده روی اینا رو میپوشوندن، خودشون میتونستن عبور کنن. غریبه میومده چی؟ میافتاده در این گودال 1 متری، اثر روانی داشته، ترس القا میشده، ممکن بوده اینجا رو ترک کنه. خود پشیمان کردن یک اصله که اینجا باز میتونیم ببینیم. این دیواری که اینجا هست در واقع در پیچش اینجا موثره، شما اون طرف رو نمیبینید. عمدن این تونل ها پیچ خورده که اون فضا رو نبینید، در حالی که اگر نگاه به پشت سر کنید تا اون آخر پیداست. تمام دیدای مستقیم رو سعی کردن بگیرن. پشت اینجور دیوارها نقاط کمین میتونسته باشه، کسی که اونجا پنهان بشه به کسی که داره وارد میشه مسلطه. و اگر از آخر این تونل اینجا رو نگاه کنید، اینجا رو بن‌بست میبینید، خطاهای دیدی که مرتب در اینجا تکرار میشه، یعنی همه جوره هوشمندانه در اینجا کار شده. بعضیاش تکیه، بعضیاش روبرو هم باز میشه. شانسی شما اینجا بسته است، تا یه هفته پیش هم باز بود. یه مشکلی براش پیش اومده، لوله های خونه های بالا که ترک میخوره ما اول متوجه میشیم چون آب میرزه پایین. الان پنکه گذاشتن که خشک بشه. این اتاق جالبیه، 3 تا ورودی داره. یکیش اون هست که میبینید، یکی مثل همین اون طرفشه و یکی هم اینجا. این هوش رو داشتن که وصلش کنن به بیرون شهر، یعنی در بن‌بست قرار نداره. همه قدیمی های ما میگن به بیرون شهر وصله، به قلعه های اطراف وصله، به بیابان، به کویر هم متصله. هم قدیمی های این شهر و هم قدیمی های شهر نیاسر میگن که به اونجا هم وصله، 30 کیلومتر زیر زمینی. شاید در نگاه اول تعجب انگیز باشه، ولی اگه ما طول قنات‌های ایران رو بدونیم از اون عدد تعجب خواهیم کرد. خارجی‌ها اومدن حساب کردن طول قنات‌های ایران رو، عدد عجیبی شد، حدود 400,000 کیلومتر، یعنی از اینجا تا ماه ایرانی قنات کنده. هیچ کشوری اینقدر زمین رو نکنده که ایرانی کنده. این قسمت که الان میبینید وصل میشه به خونه بالایی. اهالی بالا میتونستن همین جاها رو سوراخ کنن، از بالا بیان به پایین، ولی هر جا رو شما نگاه کنید
رو به بالا راه نداره. اینجا یه محفظه بسته است. پس مردم چجوری می اومدن اینجا؟ هر کس میخواسته بیاد اینجا از پایین باید بیاد. همه ورودی ها پایینه. یعنی مثلا اول میرفتن ته تنور خونهشون. کی فکر میکرده ته تنور به اعماق زمین میتونسته راه داشته باشه؟ فقط خودشو میدونستن. از اونجا می اومدن به طبقه 3، از 3 می اومدن به 2. چرا؟ یعنی به 1 و 2 اول نمیرفتن، میرفتن پایین و پایین. بله، از اونجا می اومدن به. چرا این کار کردن؟ چون هر که این بالا هست به پایینی مسلطه. فرض کنید اون کسی که داره از این تونل میاد غریبه است، دشمنه. تا اون بخواد این تنگناها بالا بیاد، من خودی اینجا بالا سرشم، من بهش مسلطم. اینجا دارم که میبینید جای پیسوزه و روشنایی این تونل ها درست کردن و میذاشتن اینجا. این چیز دیگه هم که بگم در مورد پیسوز، برای اینکه دود نکنه تو این فضای پایین با نمک درشت قاطیش میکردن، آبش میکردن که یه سری فعل و انفعالات شیمیایی انجام میشد و به خاطر همین دیگه دود نمیکرد، فقط آتیش میشده و یه نور خوب میداده که این پایین رو روشن کنه. همه اتاقها در بازه. این اتاق بسته تره، محفوظ تره. به نظر میرسه که اتاق انباری باشه، چون داخل این هم یک چاهی هست، انگار نهایت فضا رو خواستن داشته باشن. به نظر میاد محل شستشو هم میتونه باشه. در اینکه دقیقاً چه کاربری داره هنوز مشخص نیست، ولی این حدساییه که گفته میشه. این بالا حیاط خونه است. اینجا محل کشف حدودای سال 80 از اینجا پیدا شد. صاحب خونه بالایی داشته چاه میکنده، به این نزدیکی ها رسیده، زیر پا یک دفعه خالی شده، بعد دیده که اینجا شبیه چاه و قنات نیست. اینجا یک ورودی دیگه هست. اگه از اینجا برید به پایین، از کجا سر در میارید؟ به نظر میرسه که طبقه پایین، ولی میره بالا. درسته که میره پایین ولی به طبقه 1 وصل میشه. حالا هر کس از اونجا میخواسته بیاد اینجا، همینطور آزادانه نمیتونسته بیاد. با مانع روبرو بوده، با تله روبرو بوده. چه جور تله هایی؟ از هیچی همه چیز ساختن و در واقع همینه. در بحران قرار گرفتن و این فکر به کار افتادن، نتیجهش این میشه. هر که از اون بالا میخواسته بیاد اینجا باید خمیده بیاد. همه ورودی ها کوتاه، سقف‌ها کوتاه میشه. کسی که خمیده میاد سرعتش گرفته شده، واکنش نداره، شمشیرش کار نمیکنه، در واقع از قبل خلع سلاح شده. یکی از شاهکارهای اینجا این چاه هست. این هوای خوبی که در این تونل ها استشمام میکنید مدیون این چاهه. چجوری هوا رو تونستن وارد اینجا کنن؟ من به 2 شکل براتون بگم. هوا روی زمین میاد طبقه 1، از 1 میاد به این طبقه 3، از 3 میاد به طبقه 2. یک جور دیگه بگم، اینجا 5 متر رفته پایین، 15 متر تونل داره، 10 متر رفته بالا. شبیه یو هست، دقیق‌تر شبیه لام فارسی است. اگر شما یک چنین چیزی رو زیر زمین بکنید، هوا کشیده میشه به داخل. هزاران سال مردم ایران رو میدونستن، چون رفتن قنات بکنن، این قانون‌های فرمول‌ها رو به کم کم یاد گرفتن. اون وقت آقای پاسکال حدود 300 سال پیش علمی ترش رو گفت، جایی که فشار هوا زیاده میاد به جایی که فشار هوا کمه، یه تعادلی ایجاد میشه. آقای پاسکال نبود اینو پیدا کرد. در واقع ایرانیان قبل از اسلام بودن که بلد بودن هوا رو زیر زمین جریان بدن. خب هرچی اینجا میبینید 2-3 منظوره است. این سنگ هم اینجا بوده. در واقع چاه‌ها رو، ورودی‌ها رو همینطور بی هوا نذاشتن، خواستن یک دری داشته باشه، از این سنگ‌های آسیا استفاده کردن. سرعت هوا رو خیلی بهتر میشه تشخیص داد با توجه اینکه یه حفره اینجا داره و اگه قرار بوده خیلی وقت اینجا بمونن، اینا رو می‌آوردنش کنار، به نوعی سنگ آسیا هم میشده، غلاتی رو که داشتن میتونستن آرت کنن. اینجور سقف‌ها یک جور در واقع اخلاق رو هم به ما یاد میده. وقتی اینا رو میساختن کسی نمیدیده، کسی نمیتونسته بره این داخل، بسته بوده، ما خودمون باز کردیم.
اینجور سقف‌ها رو اگه نگاه کنید در واقع نشون میده که کمش نذاشتن، یه جور وجدان کاری بوده، با اینکه دیده نمیشده یه شاهکار معماری داره، تزیینات زیبا داره که اوج این تزیینات رو در آب انبار خان هم میبینیم. در دید نیست ولی با این همه در جایی که دیده نمیشده اصولی کار شده. خیلی قشنگ کار شد. این هم لباس محلی نوشاباده. یه منار تقریباً 1000 ساله است، مربوط به دوره سلجوقی ها. سلجوقیان منارکار بودن، آجرکار بودن، در شهرهایی که خیلی مهم بوده از این منارها درست میکردن. یکیش در شهر نوشاباده که در کنار مسجد جامع واقع شده، روی یک پایه 4 ضلعی هستش و بعد یک پایه 6 ضلعی و نکته جالبش تزیینات اون هستش که با آجر هست. این تزیینات میتونست خیلی ساده باشه ولی اومدن با آجر یک جمله رو نوشتن، جمله العلم عندالله، علم پیش خداست. به جای اینکه اسم خودشون رو بنویسن نسبتش دادن به اون بالا، در واقع منیت تبدیل شده به تواضع. رو کمتر مناری، رو کمتر قناتی، حتی رو کمتر آب انباری اسم کسی هست. اسم خودشون رو نمی نوشتن، گمنام کار میکردن ولی خیلی عالی کار کردن. 1000 سالشه ولی هنوز یه ترک نخورده. در واقع اینا علامات بین راه هم بوده. اینجا شهر تجاری بوده، کاروانهای شتر رفت آمد داشتن. این رو به عنوان بلندترین بنای شهر از بیرون میدیدنش. این مناری هم که اینجا هست احتمال میدن که مربوط به قبل از اسلام باشه. یه فانوس بوده، فانوس زرتشتی که آتیش رو روش روشن نگه میداشتن، ولی دیگه مثل خیلی از آثار دیگه که بعد از اسلام حالا یا تبدیل به مسجد شده یا تبدیل به چیزایی که مربوط به اسلام شده، این هم تغییر پیدا کرده. یه چیزی هم بگم در مورد این شهر زیرزمینی که این حجم خاکی که استخراج کردن کجا رفته، چون نمیتونستن این حجم خاک رو یه جا تننبار کنن یا بریزن حالا اطراف که مردم بفهمن چه اتفاقی داره اینجا میفته، چیکار دارن میکنن، یه دشمن بفهمن. میومدن از اون خاکی که استخراج کردن خونه های توی شهر رو میساختن یا برج باروی توی شهر رو باش درست میکردن. مردم قدیم نوشاباد به اینجا میگن زیارت چاه. اگه دقت کنیم همه زیارت ها به نام آدم هاست ولی اینجا به نام چاهه، در واقع به نام آبه. قدیمی ها اعتقاد داشتن که یکی در اینجا غیب شده، یه چاهی هست که ذریح روش قرار گرفته. ولی اگر ما اینا رو ریشه یابی کنیم در واقع میرسیم به فرشته آب که همون ناهید یا آناهیتا هستش. در واقع ناهید خدای هزارها بوده برای ایرانی ها، چون ایران سرزمین خشک یا نیمه خشکی بوده. همیشه نگاه ها به بالا بوده که ببینن که بارون میاد و فرشته‌ای خلق شد به نام آناهیتا که این جلوه کرده در فرهنگ ایران به نام‌های مختلف، از جمله پیرها مثل پیر چکچک که در نزدیکی یزد داریم، همینطور بیبی‌ها، خاتون‌ها، اینها همه ریشه در آناهیتا داره. یکیش اینجا هست. این در واقع احترامیه که ایرانی به آب میگذاشت. هر وقت آب کم میشده می اومده دیدنش، باش حرف میزده. ما ایرانی ها به آب شخصیت دادیم. این گونه زیارت ها بعد از اسلام تغییر کاربری داده به امامزاده، شاهزاده که اینجا الان همه بهش میگن امامزاده یا شاهزاده اسحاق. یعنی اینجا آرامگاه کسی نیست، یه چاه فقط. بله، که یه کسی در اینجا در واقع غیب شده. پیرای غیبی ما در فرهنگ ایران در جای جای ایران داریم، در جاهای دیگه هم هستش. خیلی از آتشکده های ایران در قرن 4 هجری تغییر کاربری دادن به مسجد، مثل مسجد جامع اردستان، مثل این مسجد جامع نوشاباد. خدمتتون بگم که در اصل اینجا زمان سلجوقی ساخته شده ولی دارای 2 شبستان هست که شبستان روبرو مربوط به دوره قاجاره و این شبستان مربوط به دوره صفویه میشه. یکی از چیزهای دیگه که توی نوشاباد حتما باید بیاید امتحان کنید قهوه‌شه که یه سبک خاصی درست میشه. این قهوه حالا از خودشون هم میخوام که
توضیح بدن در مورد نحوه درست کردنش. قهوه نوشابادی قهوه کاملا ایرانیزی شده است. ما خب ایرانی ها از خیلی وقت پیش قهوه خور بودیم، ولی به دلایل قهوه هم با اون سازگاری نداشته. قهوه خودش به تنهایی طبعش سرد و خشکه، طعمش تلخه و به خاطر کافئین بالایی که داره معمولا موجب تپش قلب میشه. ایرانی ها از قدیم اومدن قهوه رو به سبکی درست کردن که کاملا باب میل و باب طبع ایرانی باشه، از جهت اینکه توی این سبک پخت قهوه با کاکائو، هل، دارچین، شکر و گلاب پخته میشه و به گلاب سرو میشه یعنی، و به خاطر کاکائوش، هل و دارچین طبع سرد قهوه گرفته شده. یعنی الان یک نوشیدنی با طبع گرم داریم که دیگه مشکل گوارشی ایجاد نمیکنه. طعم تلخش گرفته شده، کاملا شیرین شده، چون ایرانی‌ها کلا شیرینی پسندن و گلابی که بهش اضافه میشه باعث میشه که اون کافئین تپش قلبی رو که ایجاد میکنه کامل پوشش داده بشه و شما دیگه با خوردن این قهوه تپش قلب نمیگیرید. از دوره قاجار این قهوه داره تو مجلس ترحیم نوشاباد استفاده میشه برای پذیرایی و ما تونستیم این قهوه رو به عنوان یکی از جاذبه‌های گردشگری خوراک نوشاباد و یکی از سوغات نوشاباد ثبت ملیش کنیم. گلاب هم داره که میتونید قاطی کنید باش، خیلی کم بریزا، اشکی بریز. خوب، اینم که کلوچه های مخصوص همینجا هست که درست میکنن، مخصوص همین نوشاباده. و چطور بود دستم؟ پیج اینستاگرام آقای علوی هم میذارم توی توضیحات. اگر اومدید سمت نوشاباد یا کاشان حتما باهاشون هماهنگ کنید، توی توضیحات میذارم برید ببینید. اینم غذایی که سفارش دادیم، خورشت فسنجون، چلو و بختیاری با نون. احسان به فاصله تقریبا نیم ساعت از کاشان اومدیم سمت نیاسر، یه شهر کوهستانی پر از باغ، درخت و هوای خنک. تقریبا 15 درجه نسبت به کاشان اختلاف دما داره. اولین جایی که توی نیاسر اومدیم ببینیم این غار رئیس است یا غار نیاسر. این غار مربوط به دوره مهرپرستی آیین میترائیسم، توی روستای میمن توضیح دادم که خونه ها یا معابدشون رو توی سنگ درست میکردن. اتاق اینجا هست، اینجا بس خب این قسمتش هم که به این شکله، چیز عجیبیه. اینجا هم که گفتم توی نوشابادم جای پیسوز، یه جوری هم طراحیش میکنن چون پیسوز نور خیلی زیادی نداره، این فاصله شو باید یه جوری درست میکردن که سایه نندازه و کامل روشن کنه این قسمت رو. ارتفاع هم حدوداً فکر کنم 1 متر باشه. حدوداً آره، یک. درست از اینجا اگه توجه کنید میره پایین و یه مسیر دیگه. اومدیم بالای نیاسر، بالای شهر نیاسر که یک آتشکده
مربوط به دوره ساسانی هست. اینجا رو هم ببینیم تقریبا سالمه، فقط گنبدش رو مرمت کردن و چشمه هم که از زیر همین آتشکده میاد بیرون و میره اون پایین که آبشار نیاسر رو درست میکنه. متاسفانه این قسمت ها رو کاملا همش یادگاری و با زغال نوشتن. نمیدونم چرا این کار رو انجام میدن مردم. این سقف گنبددار روی یه سطح مربعی رو اولین بار ایرانیا درست کردن که اولینش هم همون کاختژ دختر فیروزآباد هست. ببینید این قسمت ها رو طراحی کردن که بتونن سقف گنبدی رو روی سطح مربعی اجرا کنن. این هم همون چشمه ای که از زیر آتشکده میاد بیرون و بهتون نشون بدم از اینجا اگه مشخص باشه. سقف آتشکده مشخصه از اینجا، دقیقا از زیر آتشکده میاد بیرون و نشون از اهمیت هم آتشکده هم این آبی که حالا اینجا هست رو میده که توی دوره ساسانی میدونید که همه نقش و نگارها بیشتر آتشکده ها کنار آب درست می شدن. نقش برجسته هایی که رفتیم دیدیم توی ویدیو قبل بهتون نشون دادم. این قسمت هم که مقسم آبه، اینجا آبو تقسیم میکنن. آبی که از چشمه زیر آتشکده میاد ببینید تقسیم میشه، یه قسمتش میره سمت آبشار، یه قسمتش هم میره برای باغ و کشاورزی و حالا جای دیگه.
اون قسمت اولی رختکن بود که با شیب ملایمی هم که میاد به این قسمت اصلی خزینه آب گرم و آب سرد اینجا بوده. این قسمت احتمالاً خزینه آب گرم بوده که حالا تبدیلش کردن اینجا به کافه، بازش کردن. زیر دیگه مسی اونجا آتیش روشن میکنن و اون حرارتی که حالا آتیش داشته از اون کف یه سری گربه رو درست میکردن که این کف حمام گرم بشه. این قسمت رو برداشتن تا مشخص بشه که به چه شکل است. این گربه روها دیگه اینجا کاملا مشخصه، حرارت از توی اینها حرکت میکرده و از این آخر هم که دودکش بوده اینجا، حالا شیشه هم خیلی تمیز نیست متاسفانه، میرفته بالا و خارج میشده. این بنایی هم که اینجا هست چالقاب نیاسر، قدمتش مربوط به دوره قاجار هست که به عنوان یک برج نگهبانی حالا بوده. اگه دقت کنید مشرف هست به منطقه. کلا این سمت که مشخصه، جلو هم که به همین صورت. واقعا این مملکت هر گوشه‌ایش، هر شهریش، هر روستاییش یه چیزی برای خودش داره، هم از نظر تاریخی هم از نظر طبیعی واقعا بی‌نظیره. امیدوارم که لذت برده باشید. از اینجا دیگه میریم سمت استان مرکزی و یه ویدیو هم از استان مرکزی، یه سری آثارش رو یا حالا طبیعت ببینیم کجا رو میتونیم بریم. از اونجا هم میخوام براتون بگیرم. یه ویدیو هم میذارم اینجا، این بالا روستای میمند، روستای دستکند میمند کرمان. حتما برید ببینش که یه چیزی شبیه به همین روستای زیرزمینی نوشاباد بود. ممنون که تا آخر ویدیو من همراه بودید و تا ویدیو بعدی فعلا.